همسایه میره برایت نزار شده خداحافظی کردی با زینب زیر از زیر نیزه و سلام خداحافظی کرد خواهر زیبان الله ای دلبان که کرد دل عالمیان سود یه موقع ببیندم یه سادات رگهای ریش ریش شده بود نامرتب و خاکی و خونی حسینشو بغل گرفت دونه دونه رگهای حسینشو میبوسه صدا میزنه خواهرت بمیره چه کشیدی زیر خنجر کندون نشونه دوشونه جعلم امیر المؤمنین برام فرج امام زمان برام اونایی که ملتمس دعا برام نمیان برام سائرین مخصوصا که در مادران اگه اینجا نشستی به لطف و عنایت در جاده زیارت امامتی انجام بدی کار قسمی بود محرم مبارک هرچی ثواب از این